سلام برعکس یوتیوب پوریا صادقی. آقا به چنل خودتون خوش اومدین. خیلی خوشحالم که اینجا میبینمتون. قبل از اینکه بریم این اپیزود خیلی باحال با هم دیگه داشته باشیم، یه دست مرتب برای خودتون بزنین. بخاطر اینکه توی این چنل ما در رابطه با موفقیت، در رابطه با پول، در رابطه با بیزنس، در رابطه با خرید ملک، در رابطه با روش‌ها و راههایی که من رفتم تونستم زندگیمو برسونم از صفر، جایی که واقعا خیلی بد بوده، خیلی سخت بوده، بریم که بتونم به آرامشی که امروز دارم، چیزهایی که دارم، سرمایه‌ای که دارم برسم. میخوام اینا رو با شما به اشتراک بذارم توی این چنل و خیلی خوشحالم که خلاصه امروز اینجا میبینمتون. یکی از چیزایی که خیلی مهمه روز اول همیشه از من میپرسن همه اینه که آقا ما چجوری خرید بکنیم، چجوری ملک اولمون رو بخریم. و خیلی اطلاعات زیادی در رابطه با این توی دنیای آنلاین وجود داره. یکی از دلایلی که من توی سرمایه‌گذاریام خب بیشترش موفق هستم اینه که فقط به فکر ملک نیستم و فقط دانایی ملک رو ندارم، بلکه دانایی مالیاتی رو هم دارم، دانایی وام گرفتن هم دارم، شرکت ساختن رو دارم، کورپوریشن ها رو دارم، همه اینا رو در کنار همدیگه دارم و کمک هایی هم که دولت میکنه به مردم برای خرید خونه رو هم میدونم. به خاطر همینه که میتونم از همه اینا استفاده بکنم و حسابداریش هم درست انجام بدم تا اینکه بتونم سود بیشتری بکنم. حالا آدمای دیگه هم هستن که میان سرمایه‌گذاری میکنن و ملک میخرن و خونه میخرن، ولی خب شاید دیده باشین بعد این مدت میان حتی سود نمیکنن، ضرر هم میکنن. بعد میگن که ملک مگه میشه ضرر بکنه؟ آره، ملک هم امکان داره ضرر بکنه اگه درست انجام ندی، اگه درست خرید نکنی، اگه درست کار حسابداریت انجام ندی، مالیاتت انجام ندی، امکان داره ضرر بکنی، یا بازسازی زیادی انجام بدی، امکان داره ضرر بکنی. حالا من میخواستم به شما چند تا روش بگم که دولت در اختیار مردم گذاشته و خیلی ازش اطلاعی ندارن و خیلی میتونه کمک بکنه که خرید اولتون رو انجام بدید. البته این صحبتی که من انجام میدم، ببینید یه سری چیزا هستش برای خریدن ملک که پایه‌های خرید ملک هستش و من نمیتونم اونا رو دیگه برای کسی کاری انجام بدم. مثلا اینکه شما پیار کارت کانادا داشته باشی یکی از اینا هستش، یا حالا ورک پرمیت داشته باشی یکی از این پایه‌ها هستش. اگه اصلا کانادایی نباشی خب من نمیتونم بگم تو کانادا چجوری خرید بکنی، چنانچه این چیزایی که صحبت میکنین جای دیگه دنیا هم امکان داره کار بکنه، ولی خب بیشترش الان در رابطه با کانادا هستش، به خاطر اینکه اطلاعاتی که من دارم توی کل کانادا کار میکنه. بعضی‌هاش هم در رابطه با بریتیش کلمبیا هست ولی بیشترش در کل کانادا کار میکنه. پس شما قرار شد همه این چیزایی که من بهتون میگم و در کنار هم دیگه بدونید تا اینکه بتونید خرید اولتون رو بکنید. دومین چیزی که مهم هستش در کنار اینکه باید کانادایی باشین، دوم اینه که کردیت اسکور خوبی داشته باشین. یعنی اولش که وارد کانادا میشین دولت یه کردیتی به شما میده که میگه که آقا اگر این کردیتو خراب نکنی، قسطت عقب نیفته، کردیتت خوبه. پس اگر شما خرابش نکرده باشین اوکیه. بعضیا میگن من نمیدونم کردیتم چنده. ببین اگه خراب نکرده باشی، قسطی عقب نیافتاده باشه، اوکی، نگران نباش، مسئله ای نداره. درسته؟ سومی کار یا درآمده. اگر کار یا درآمدم نداشته باشین باز وام خیلی سخت میشه براتون گرفت و اینم یکی از پایه‌های دیگه‌ای هستش که بخواید صاحب خونه بشین. خیلی مهمه که شما یه شغل داشته باشین، درآمد داشته باشین. حالا اگه بیزنسی هم خارج از ایران، میگم خارج از کانادا داشته باشین که براتون درآمد میسازه، اونو میتونی حساب بکنی به عنوان درآمد. خب پس حتما درآمد کامل نباید توی کانادا باشه، میتونه هر جای دنیا باشه، ولی در صورتی که شما بیاد مالیاتش رو توی کانادا پرداخت بکنید، وقت میشه درآمدتون. این سه تا پایه رو اگه داشته باشی، میخوام در رابطه با یه سری قوانین و یه سری چیزهایی که دولت در اختیارمون گذاشته که ما بتونیم خیلی راحت خرید اولمون رو بکنیم صحبت بکنم. اولین چیز اینه که شما میدونستین یه حسابی توی کانادا هست بهش میگن RRSP که شما وقتی که آخر سال درآمدی که داری میخوای مالیات پرداخت بکنی، مثلا بگو $100,000 درآمد داشتی در یک سال، خب آخر سال که میخوای درآمدت رو رد بکنی و مالیاتتو بدی، روی $100,000 میاد شما رو مالیات میکنن. قوانین مالیاتی جوری هستش که هر چقدر درآمدت میره بالاتر، هی درصد مالیاتت هم میره بالاتر. مثلا 11,000 تا اول درآمدت صفر مالیاتش، یعنی هیچ مالیاتی بهش نمیخوره. متوجه این؟ هی هرچی از اون بیشتر میشه مالیاتت هم درصدی بیشتر میشه. حالا مثلا ما بگیم روی اوریج میانگین اگه از $100,000 35% بخوان تکس بگیرن یا 30% بخوان تکس بگیرن، میشه $30,000 مالیاتش هستش. 70,000 تا میمونه ته جیبت.
درسته؟ ولی میدونستی که میتونی سالیانه یک مقداری از درآمد تو و حقوق تو که خود دولت میگه فکر کنم 18% هستش بدی به یه حسابی به نام RRSP که وقتی که پول بره اونجا برات جمع بشه، اولا که این مقدار پولی که گذاشتی اونجا از مقدار درآمدت کم میشه، یعنی دیگه درآمد شما رو اگه 18,000 دلار توش بذاری دیگه رو 100,000 تا مالیاتت نمیکنن، روی 82,000 تا مالیاتت میکنن که یهو تکس برکتت از 30% میشه مثلا 25%، یعنی مالیاتت یهو میاد پایینتر. دوم این که کل اون 18,000 تایی که میذاری تو اون حساب هم مالیات بهش نمیخوره، یعنی تو اگه می‌خواستی 30% رو 18,000 تا مالیات بدی خودش میشد 5400 دلار فکر کنم که مالیاتش نمیدی، یه 5400 تا جلو میافتی. یه دونه این که برکت کلی تکست هم میاد پایینتر که اونم باز برات یه مالیاتی رو سیو میکنه. حالا این چه ربطی به خرید خونه داره؟ اینه که شما توی سالیان تو چند سال وقتی که پولاتو میریزی توی این حساب هر سال یه مقداری به دولت میگه که شما جا داری پول بریزی توی این حساب. خب وقتی که میخوای خرید بکنی برای خونه اولت، دولت میگه که ببین این پوله که میری تو اون حسابه، زمانی که بخوای از تو اون حساب در بیاری مالیات میخوره بهشا. خب یعنی شما حواست باشه حقوقت کمتر میشه، پولا رو میریزی اون تو، مالیات توی الان امسال نمیدی، ولی اگر بری سال بعد پولا رو تو اون حساب در بیاری همون موقع مالیات بهش میخوره. واسه همین خیلی‌ها میرن توی این حساب پول جمع میکنن، وقتی که مثلا 62 سالشون شد دیگه نخواستن کار بکنن، درآمدی دیگه نداشتن، حالا میان از تو اون حساب پول در میارن، خرج زندگیشون رو میدن که واسه هم تو دوران زندگیشون مالیاتی کمتری پرداخت کردن، هم بعد از اینکه دیگه کاری ندارن، درآمدی ندارن، باز دوباره مالیاتی کمی پرداخت میکنن که اگه بخوام پولشون رو بکشن بیرون از اون حسابه. متوجهی؟ یعنی اگه واسه 18,000 تا 5400 مالیات میدادی، اگر بعد از 62 سالگی بکشی بیرون مثلا 3000 تا واسش مالیات میدی، 2500 تا براش مالیات میدی که مالیاتت هم نصف میشه اون موقع. درسته؟ حالا دولت میاد میگه چی؟ دولت میگه که آقا من به شما اجازه میدم تا سقف 35,000 دلار از تو اون حسابی که مالیات ندادی پول ریختی توش ورداری و بیای برای خودت آپارتمان بخری و خرید خونه بکنی اگه خونه اولت باشه. متوجه شدی؟ یعنی شما 35,000 تا توی قلک جمع کردی بدون اینکه مالیات براش پرداخت کردی، حالا میتونی اونو ورداری بیاری به عنوان پیش پرداخت یه خریدی که خیلی جالبه. این حالا اینو حدود 80% مردم میدونن که آقا شما میتونید از حساب RRSP پول برداری بیای خریدی بکنید، ولی میدونستین که اگه یه جفتی باشین، اگه 2 نفر باشین که بخواین خرید بکنید، هر کدومتون میتونید 35,000 تا وردارین، یعنی اگه یه دونه زن و شوهر باشین میتونید تا 70,000 دلار از توی حساب RRSP تون پول بردارین برای اینکه بخواید بیاین خرید ملک بکنید که دیگه با 70,000 تا پیش پرداخت اگه درآمد جفتتون هم بزنن رو هم دیگه راحت میتونید خونه اولتون رو خرید بکنید توی کانادا اگه درآمدم داشته باشین. پس این شد یک مسیر خیلی ساده‌ای که دولت در اختیار مردم گذاشته تا بتونن از پولی که در میارن مالیاتش پرداخت نکنن، بذارن برای خرید خونه اولشون که صاحب خونه بشن. ولی دولت میگه که آقا توی این پولی که از توی این حساب برشی تا 15 سال وقت داری برش گردونی تو اون حسابه. متوجه این؟ یعنی شما اگه تا 15 سال پولو برگردونی تو اون حسابه که هر سال 1/15 رو ازت میگیره، یعنی اگه امسال مثلا چه میدونم 35,000 تا براشی 1/15 رو باید آخر سال بدی تا اینکه تو 15 سال همش رو برگردونده باشی. اگه همچین کاری بکنی نه $1 مالیات براش پرداخت میکنی نه چیزی، خونه اولت هم خریدی، سود خوبی هم احتمالاً رو خونت میکنی و میتونی وارد بازار ملک بشی. این چیزیه که خب خیلی‌ها نمیدونن و خیلی مهمه بدونن. یه چیز دیگه که دولت باز در اختیار مردم گذاشته حساب FHSA هستش. خب این حساب First Home Savings Account، این حساب امسال سال 2023 میشه سال پیش البته اومدش و یعنی من دربارش اطلاع گرفتم و این تقریبا مثل حساب RRSP میمونه، ولی به خاطر اینکه قیمت خونه ها رفته بالاتر و شاید یک نفر حالا ازدواج نکرده باشه بخواد از تو این حسابی که روش مالیات نده پول برداره و 35,000 تا براش کافی نباشه، دولت اومده یه حساب دیگه ساخته به نام FHSA که میگه شما تو این حساب هم تا سقف 40,000 دلار میتونی پول بریزی، دوباره این پول رو از درآمدت کم بکنی، مالیات روش پرداخت نکنی و زمانی که آماده خرید خونه شدی میتونی این پول رو ورداری 40,000 تا رو
و به علاوه اون 35000 تایی که از اون ور برداشتی، حالا 75000 تا یک نفره میتونه بذاره. اگه کاپل باشن چی؟ کاپل باشن میشه یه 70000 تا یه 80000 تا 150000 نفر میتونن دو نفری با هم دیگه بذارن پیش پرداخت اگه گذاشته باشن پول تو این حساب هر سال از درآمدشون یک مقداری رو. متوجه شدین؟ خب اینا یه سری چیزایی که خیلی‌ها نمیدونن و نمیتونن ازش استفاده کنن. میگن خب خریدن خونه خیلی سخته. خریدن خونه سخته ولی اگه اطلاعات کافی داشته باشی خیلی میتونه آسون برات بشه. حالا این فقط در رابطه با چیزایی هستش که دولت در اختیار گذاشته که بازم هست. بهتون میگم بیشترش رو ببینید، ادامه‌شو ببینید، بهتون میگم. و اینکه سوالی هم اگه دارین از من توی کامنت ها بذارین، میخوام سوالا رو بخونم در این باره بهتون میگم، چون یه ذره تخصصی تره و نیاز داره کسی که تخصص بیشتری داره بیاد این سوالا رو بهتون جواب بده. و منم واقعا از روز اول هدفم این بوده که همه کسایی که ویدیوهامو میبینن صاحب خونه بشن، وضع مالیشون خوب بشه، زندگیشون تغییر بکنه. خیلی خوشحال میشم بتونم که کمک بکنم تو این زمینه، بهتون سوالاتون رو بهتون جواب بدم. خب حالا توی حساب FHSA شما تا $40000 پول میتونی ورداری و بذاری برای خرید خونه. حالا ولی پوله که تو اون حساب میمونه، تو اون مدتی که شما داری آماده میشی که خرید خونه تو بکنی، هم میتونی باز توی یه مدل حسابی بذاری که یه صندوقی باشه که سودم بهش بخوره. متوجه این؟ یعنی حواستون باشه. اینطوری نیست که شما بیای بگی الان خب بعضیا میگن ما میایم پولمون رو میذاریم توی یه حسابی که موقعی که بخوایم خونه بخریم ارزش پولمون کم میشه. نه اینطوری نیستش. شما اگه پولی که توی حساب RRSP یا FHSA میذارین، اگه بیاین صندوق درستی براش انتخاب بکنید، یا یه صندوق GIC یا یک صندوق ETF یا یک صندوق میچوال فاند، اینا حسابایی هستن که میتونی شما روش سودای بالاتری بگیری تا یه حساب سیوینگ معمولی بانکی، خب که از رشد اینفلیشن بیشتر سود بهت بده که پولت ارزشش کمتر نشه. درسته؟ پس این حواستون باشه. اگه پولتون رو میذارین تو این حسابا و واسه موقعی که بخواید خرید خونه بکنین، یه صندوق درستی انتخاب بکنین که ارزش پولتون کم نشه. یه چیز دیگه هستش میخوام بهتون بگم که باز اینو خیلی‌ها نمیدونن و خیلی چیز جالبیه که دولت در اختیار مردم گذاشته. ببینید الان یکی از مشکلات بزرگی که مردم دارن نرخ بهره بانکیه تو کل دنیا البته، و به خاطر اینکه نرخ بهره بالاه مردم میترسن وام بگیرن بخوام خریدی انجام بدن. دولت یه سیستمی داره که بهش میگه First Time Home Buyer Incentive، خب که این یه پروگرامیه که خود دولت گذاشته که بین 5 تا 10% قیمت خونه رو میاد به شما خودش میده. یعنی شما اگه میخوای خریدی انجام بدی، اگه خودت بین 5 تا 10% رو بذاری، دولت هم 5 تا 10% رو بهت میده که با هم دیگه شریک میشین، میاد باهات شریک میشه، بعد وام میگیری. درسته؟ ولی فرقی که میکنه اینه که دولت میگه من با وام تو کاری ندارم، من اگه 5% بهت دادم فقط 5% میخوام شریکت باشم، اگه 10% بهت دادم میخوام 10% باهات شریک باشم. وام گرفتی دیگه هزینه‌هاش و خرجاش رو پای خودت، من دیگه نمیام بخوام توی اونام دخالت بکنم و بخوام هزینه ها رو بدم. متوجه این؟ ولی خب چه جالب، شما فکر کن مثلا میای یه جایی میبینی $500,000 دولت میاد به شما تا $50,000 کمک میکنه و 10% میاد خودش میذاره. شما مگه بتونی 10% رو بذاری، خیلی راحت تر میتونی وامو بگیری. و یه چیز خیلی خوبی که داره اینه که شما روی اون مقداری که دولت بهت پول میده هیچ سودی نمیدی، هیچ سود ماهیانه‌ای نمیدی. یعنی انگار $50,000 وام گرفتی، خب بدون اینکه روش سودی پرداخت بکنی. واسه همین مورگیج و اقساط وام ماهیانت کمتره. ولی یه نکته‌ای که داره، دولت میگه که اینو باید تا 25 سال به من پس بدی، خب یا موقعی که خونه رو میفروشی بهم پس بدی. شما یه جایی میخری، مثلا میخوام بهت بگم چقدر میتونه این به سود بده. فکر کن یه جایی میخری $500,000، دولت میاد 10% رو به شما میده که میشه $50,000. درسته؟ شما 450 تا خود میذاری، 400 تا هم وام میگیری. بعد از 5 سال قیمت اونجا شده $700,000 مثلا. خب $200,000 سود کردی. حالا شما میای اونجا رو میفروشی. وقتی که بفروشی، دولت اولین کاری که میکنه میاد اون 50,000 تا اولی که بهت داده رو برمیداره. خب بعد میگه خب حالا چند فروختی؟ میگی 700,000 تا. میگه خب 700,000 تا چقدر سود کردی؟ میگی 200,000 تا. حالا خرج ریلتور و خرج مالیات اینا رو کم بکنی، خب مثلا میگی 200,000 تا. میگه خب
مثلا از روی 200,000 تا، حالا من چون اولش به تو 10% داده بودم، حالا الانم توی سودش 10% با تو شریکم. اون 10% اون موقع ازت میگیره که از 200 تا 10% میشه 20,000 تا. 20,000 تا اون موقع ازت میگیره، نه اینکه کلا پولو به تو مجانی داده باشه تو این سالها. خب ولی خوبیش اینه که شما توی این مدت براش قسطی پرداخت نمی‌کنی. یعنی میتونی هزینه‌هات کمتر باشه، به خاطر اینکه خب بالاخره یه جایی خرید می‌کنی، هم قسط وامش هست، هم شارژ ساختمونش هست، هم مالیات ملک سالیانه هستش. پس این شد 3 روشی که بهتون یاد دادم که چجوری میتونی خرید اولت انجام بدی توی کانادا که از کمک‌های دولتی استفاده بکنی، که خیلی‌ها رو من دیدم از اینا استفاده می‌کنن، صاحب خونه اولشون میشن و میتونن وارد بازار ملک بشن. اینکه وارد بازار ملک شدن خیلی مهمه. ببین من موقعی که اومدم کانادا، آپارتمان اولی که خریدم $180,000 گرفتمش، درسته؟ توی نورت ونکوور، یه آپارتمان یه خوابه. الان همون آپارتمان $500,000 شده و من اون موقع خب واسه این که قیمت خونه ارزون تر بود 20% بعد میذاشتم، 20% 180 میشه $36,000 ما گذاشته بودم که اونجا رو بگیرم، $36,000. ولی الان واسه این که بخوای 20% 500,000 تا رو بذاری میشه $100,000. کدومش سخت‌تر جمع کردنش، 36 تا یا 100,000 تا؟ خب 36 تا خیلی راحت‌تره، 100,000 تا خیلی سخت‌تره. به یکی میگی $100,000 پول جمع کن، واسش خیلی سخته. ولی اگه از این راههای دولتی آدم استفاده بکنه که هم مالیاتش کمتر بکنه، هم بتونه کمک بگیره، مثلا خب راحت‌تر میتونه خرید بکنه. یه چیز دیگه که بهتون گفتم در تو قانون اول RRSP، ببینید شما اگه درآمد خوبی داشته باشین میتونید تو کانادا بعضی موقع زیر $500,000 قیمت با 5% پیش پرداخت خرید ملک بکنید. خب بعضی میگن نه نمیشه. چرا میشه؟ من هم خونه زیر $500,000 میتونم بهت نشون بدم، خونه منظورم آپارتمانه، خب هم این که میشه با 5% خرید که اگه درآمد داشته باشی، کار درست داشته باشی. ولی میدونستی که حتی اون 5% هم که میخوای بذاری و میتونی از تو اون حسابه که خودت مالیات هم ندادی بکشی بیرون بذاری؟ یعنی در اصل انگار هم درآمد سالیانه مالیات کمتر دادی، هم پول گذاشتی توی حسابی که بعداً ورداشتی گذاشتی داون پیمنتی که یه خونه بگیری با پیش پرداخت 5%. واقعا دیگه این خیلی مسیر رو آسون میکنه. یعنی مثلا 5% $400,000 میشه $20,000. یعنی شما فقط $20,000 باید پول بذاری تا بتونی یه جای $400,000 خرید بکنی اگه درآمدت جواب بده برای وامش. واسه همین خیلی مهمه بچه‌ها، لطفا از این استفاده بکنید. کسایی که میبینن لطفا از این استفاده بکنن. خیلی خیلی موقعیت خوبیه که بتونید از این استفاده بکنید. بعضیا میگن خب آقا این خونه‌ای که میگیریم جاشو من دوست ندارم، مثلا من نمیخوام اونجا برم. کجا میشه خونه پیدا کرد با 400,000 تا 300,000 تا 250,000 تا هم باز آپارتمان هست تو کانادا؟ توی خود ونکوور نیست ولی بیرون ونکوور که هست. ببین بعضی میگن خب من نمیخوام اونجا برم. مهم نیست تو میخوای بری اونجا یا نمیخوای بری، مهم اینه که تو یه ملکی رو بخری و اینکه وارد بازار ملک بشی. اگر که ملکی رو نخری از مارکت عقب میافتی. همون 200 الان بهت میگم خونه 180 تا شده 500 تا، همونی که الان 250 تا 5 سال دیگه میشه 450 تا، باز نمیتونی دوباره بخری. پس مهم اینه که اول وارد مارکت بشی. مهم نیست جاش کجاست، مهم اینه که تو وارد مارکت بشی، بتونی از این کمک‌ها استفاده کنی، خریدتو انجام بدی. و میخوای بدی اجاره، فقط یه نکته خیلی مهمه که تو ذهنت باشه، اینی که آقا خریدی بکن که اجارهش بیاد وامشو بده. متوجهی؟ اگر اجارهش بیاد وامشو بده تو دیگه خیالت راحته که هیچ هزینه‌ای هم جیبت نباید بکنی. حالا میذاری اون رشد بکنه دیگه، 2 سال دیگه، 3 سال دیگه، 5 سال دیگه بهش برمیگردی. درسته؟ یه نکته دیگه می‌خواستم بهتون بگم، اینم هستش در تو مالیات خرید. دولت حالا بریتیش کلمبیا هستن، کل کانادا همچین چیزی رو داره، ولی حالا بریتیش کلمبیا برای کسانی که دفعه اولشون میخوان خرید خونه بکنن تا سقف $835,000 اگه خرید بکنن، $500,000 اولش از مالیات خرید و فروش معافه. یعنی شما حدود $10,000 مالیات پرداخت نمی‌کنی موقع خریدت. درسته؟ اگه تا 500,000 تا که خرید بکنی که دیگه هیچیشو پرداخت نمی‌کنی. اگه تا سقف 835,000 تا خرید بکنی 500,000 تا اولشو هیچی نمیدی. حالا یه چیز دیگه هم ازش، دولت بریتیش کلمبیا واسه اینکه مردمو بیا تشویق بکنه که آپارتمان‌های نو، خونه‌های نو بخرن، اومده گفته آقا اگر خونه دست دوم بخری، دفعه اولت باشه داری خرید می‌کنی، تا سقف 835,000 تا شما مالیات خرید و فروشت کمتر میشه، 500 تاش نمیدی. ولی اگر بیای خونه نو بخری تا سقف $1,100,000 مالیات خرید و فروش نمیدی، که این میتونه عدد تقریبا 20 تا $22,000 برات از لحاظ مالیاتی سیو بکنه و جلو بندازتت. یه خبر خوبه دیگه بهتون بدم، اونم اینه که
آقا این قضیه که برای خونه‌های نو هستش و آپارتمان‌های نو هستش فرقی هم نمیکنه که دفعه اولت یا دفعه دهمت که داری خرید میکنی. اگر بیای پیش خرید خونه نو بکنی توی بریتیش کلمبیا تا سقف 1,100,000 دیگه مالیات خرید و فروش پرداخت نمیکنی، اگر که خودت بری توش زندگی بکنی، بگی یعنی میخوام برم اینجا زندگی بکنم. متوجهی؟ همین خواستم این نکته ها رو بهتون بگم. لطفا سوالاتون رو بپرسین. این ویدیو رو اگه دوست داشتین لایکش بکنید. من واقعا زمان میذارم ویدیو رو میسازم و لایک کردن شما به من انرژی میده بیام ویدیوهای باحالتری با اطلاعات و اینفورمیشن بیشتری به شما بدم. آدمای انسان خیلی زیادی از دور کل دنیا من مسیج میدن، ولی کانادایی‌ها واقعا خیلی من مسیج میدن که ما تازه اومدیم کانادا، ونکوور، تورنتو، مونترال این ور و خیلی کمک میخوام. واسه همین این ویدیو رو دارم میسازم، واسه اینکه آقا اولش که میای خیلی مهمه که درست بدونی داری چیکار میکنی. اگه درست برنامه‌ریزی نکنی، از این قوانینی که بهت گفتم استفاده نکنی، بری خونه اولتو بخری، کسی هم بهت نگه، پس فردا اینو متوجه میشی میگی من اومدم کل پولامو که از ایران آورده بودم، از یه جای دیگه آورده بودم، کردم توی این خونه، در صورتی که میتونستم مثلا نکنم توی این خونه، از دولت کمک بگیرم با پول خودم یه کاری، یه بیزنسی راه بندازم، زندگی میفته جلو. مثلا همین خواهش میکنم از کسانی که توی کار ریل استیت، وام، مالیات، حسابداری اینا هستن، تجربهاشون استفاده بکنید، سوال بپرسین. سوال پرسیدن آر نیست، ندونستن عیبه، دونستن عیب نیست. بازم مثل همیشه مرسی که تا اینجا ویدیو با من بودین، خیلی دوستتون دارم. یادتون نره کامنت بذارین، چنلمو سابسکرایب بکنید. این ویدیو رو هم اگه دوست داشتین با هر کسی که قصد مهاجرت داره شیر بکنین و بفرستین، به خاطر اینکه خیلی میتونه کمک بکنه به همه کسانی که حالا بخوان چه خرید و فروش ملک بکنن، چه خونه اولشونه، چه جوونایی که تو فکر اینه که چجوری پولاشون رو جمع میکنن. حالا یه ویدیو دیگه هم دارم میسازم واسه اینه که نشون بدم چجوری پولاتون رو جمع بکنید که اصلا بیان خرید اولتون انجام بدین. یه ویدیو دیگه هم دارم در رابطه با اینکه چه ملکی رو خرید و فروش بکنیم. یه ویدیو دیگه هم دارم در رابطه با 10 تا نکته مهم سرمایه‌گذاری. این دو تا هم میذارم ته این ویدیو، حتما بریم ببینید. دمتون گرم. فعلا بای.